دوستای خوبم، سلام. امیدوارم که حالتون خوب باشه. امروز میخوام براتون کوکوی سیب زمینی درست کنم. مواد لازم: سیب زمینی، تخم مرغ، شوید، نمک و فلفل، زردچوبه. اول از همه سیب زمینی ها رو میذاریم تا آب پز بشن. بعد از اینکه سیب زمینی ها پخت، اونا رو رنده میکنیم. بهش تخم مرغ، نمک و فلفل، زردچوبه و شوید رو اضافه میکنیم. حالا با هم خوب مخلوطشون میکنیم. توی ماهیتابه‌تون روغن بریزید و اجازه بدید تا خوب داغ بشه. موادتون رو به هر شکلی که دوست دارید در بیارید و سرخش کنید. و اجازه بدید که هر دو طرفش خوب سرخ بشه. کوکوی سیب زمینی شما آماده است. بفرمایید. میتونید این غذا رو هم با نون و هم با برنج نوش جان کنید. راستی خوشحال میشم اگه نظراتتون رو برام بنویسید و لایک کنید و کانال منو سابسکرایب کنید و حتما زنگوله پیجم رو فعال کنید.